سال 1989 سال قیام‌های مردمی قابل توجه در سراسر جهان بود که مهمترین آنها قیام میدان تیان‌آنمن در چین، فرو ریختن دیوار برلین و انقلاب مخملی در چکسلواکی بود. ماه دسامبر رومانی شاهد سقوط یکی از وحشیانه‌ترین دیکتاتورهای اروپای شرقی، نیکولای چاوشسکو بود. اتفاقی که به طور مسالمت‌آمیز رخ نداد. دهه 1960 دوره‌ای از آرامش را در داخل کشور رومانی و سرپیچی از اتحاد جماهیر شوروی در روابط بین الملل به ارمغان آورد. دانشمندان اجازه داشتند دامنه تحقیقات خود را گسترش دهند و نویسندگان به موضوعاتی می‌پرداختند که قبلاً ممنوع بود. یک نوآوری قابل توجه شکوفایی مبادلات فرهنگی با ایالات متحده آمریکا و اروپا بود که نشانگر از سرگیری روابط قدیمی با غرب و پایان روسی سازی بود. تنش‌ها در روابط بین گئورگیو دژ و رهبران حزب شوروی در اواخر دهه 1950 ظاهر شد و با اعلام استقلال توسط حزب کمونیست رومانی در سال 1964 به اوج خود رسید. پس از مرگ گئورگیو دژ در سال 1965 جانشین وی نیکولای چاوشسکو به عنوان رئیس حزب تلاش‌ها را برای کاهش وابستگی کشور به اتحاد جماهیر شوروی دوچندان کرد. اما واکنش رهبران شوروی به استقلال رومانی نسبتاً ملایم بود. چالش‌های چاوشسکو به نظر آنها آنقدر خطرناک نبود که نیاز به مداخله نظامی داشته باشد. تحقیر نهادها و ارزش‌های غربی توسط چاوشسکو، حفظ انحصار قدرت حزب و تداوم عضویت او در پیمان ورشو برای آنها اطمینان بخش بود. در امور داخلی چاوشسکو با تزهای ژوئیه 1971 که در آن خواستار بازگشت به ایدئولوژی که سفت و سخت ارتدوکس شد و دوباره نقش رهبری حزب را مطرح کرد، دوره آرامش را به پایان رساند. در نزدیک به 2 دهه حزب کمونیست کنترل خود را بر سازمان‌های توده‌ای تشدید کرد و عمیق‌تر از همیشه به زندگی روزمره شهروندان نفوذ کرد. چاوشسکو کیش شخصیتی را ترویج کرد که در تاریخ رومانی بی سابقه بود و اساس دیکتاتوری بود که هیچ محدودیتی نداشت. آغاز واقعی کیش شخصیت پس از بازدید چاوشسکو از چین و کره شمالی در سال 1971 بود. او به ویژه تحت تأثیر شیوه بسیار شخصی که مائو تسه-تونگ در چین و کیم ایل سونگ در کره شمالی بر کشورهایشان اعمال می‌کردند قرار گرفت. برای جلوگیری از ظهور دیگر مراکز قدرت، او به طور مستمر مقامات را در حزب و دولت تغییر داد و به طور فزاینده‌ای به اعضای خانواده خود به ویژه همسرش النا برای پر کردن پست‌های کلیدی متکی بود. چاوشسکو در سال 1974 پست رئیس دولت را به یک پست اجرایی تمام عیار رئیس جمهوری ارتقا داد. علاوه بر این چاوشسکو رئیس شورای عالی توسعه اقتصادی و اجتماعی، رئیس شورای ملی کارگران و رئیس جبهه دموکراسی سوسیالیستی و اتحاد بود. از همان سالهای اول دانش آموزان اشعار و آهنگهایی را یاد می‌گرفتند که در آنها حزب رهبر و ملت ستایش می‌شد. هدف این فرقه این بود که هر گونه مخالفت عمومی با چاوشسکو را غیر ممکن کند، زیرا او طبق تعریف خطاناپذیر و بالاتر از هر انتقادی تلقی می‌شد. چاوشسکو توسط رسانه‌های رومانیایی به عنوان یک نظریه پرداز نابغه کمونیست و یک رهبر سیاسی که اندیشه او منبع همه دستاوردهای ملی بود معرفی شد. رسانه‌ها از تعبیر دوران طلایی چاوشسکو و انبوهی از نام‌ها مانند ضامن پیشرفت و استقلال ملت و یا معمار آینده‌دار ملت استفاده می‌کردند. او معمولاً با عنوان رهبر توصیف می‌شد. این وضعیت همچنین با این واقعیت تشدید شد که تا اواخر دهه 1980 کشورهای غربی روابط خوبی با چاوشسکو داشتند و به مشکلات داخلی رومانی اهمیت نمی‌دادند. به دلیل کیش شخصیت و تمرکز قدرت در دستان خانواده چاوشسکو، بیشتر ناامیدی مردم رومانی به جای اینکه علیه دستگاه سیاسی حزب کمونیست به عنوان یک کل باشد، شخصاً علیه نیکولای چاوشسکو بود. او در تلاش برای پرداخت بدهی خارجی بزرگی که دولتش از طریق سرمایه‌گذاری‌های صنعتی نادرست در دهه 1970 ایجاد کرده بود، در سال 1982 دستور داد بخش عمده‌ای از تولیدات کشاورزی و صنعتی کشور صادر شود. کمبود شدید مواد غذایی، سوخت، انرژی، دارو و سایر نیازهای اولیه به شدت افزایش یافت و سبب کاهش استانداردهای زندگی و تشدید ناآرامی‌ها شد. از جمله طرح‌های بزرگ و غیرعملی چاوشسکو طرحی بود برای تخریب هزاران روستای رومانی و انتقال ساکنان آنها به مراکز کشاورزی. با بدتر شدن شرایط اقتصادی، موقعیت گروه‌های اقلیت رومانی به طور فزاینده‌ای متزلزل شد. در اواخر دهه 1980 چاوشسکو رومانی را به یک دولت پلیسی تبدیل کرد. نهادها و سازمانها، حتی خود حزب کمونیست، از بین رفته بودند و ابزاری صرفاً برای اجرای اراده او شده بودند. سکوریتاته، سازمان اطلاعاتی و امنیتی و پلیس مخفی رومانی، به پشتوانه اصلی حکومت او تبدیل شده
و سقوط اخلاقی، ناامیدی و حتی سوء تغذیه جامعه را فرا گرفته بود. با این حال چاوشسکو دیکتاتوری غیر قابل حمله به نظر می رسید. مانند روزنامه دولتی آلمان شرقی، ارگان‌های خبری رسمی رومانی هیچ اشاره‌ای به فروپاشی دیوار برلین در روزهای اول پس از 9 نوامبر 1989 نکردند. در 16 دسامبر 1989 اقلیت مجارستانی در شهر تیمیشوارا در واکنش به تلاش دولت برای بیرون راندن کشیش کلیسای رفرمیستی مجارستانی تظاهرات عمومی برگزار کردند. دولت ادعا کرد که کشیش کلیسا نفرت قومی را تحریک می‌کند و او را از سمت خود برکنار کرد. مسئولان حکومتی از جمله شهردار به کلیسا آمدند و از اجتماع کنندگان خواستند که پراکنده شوند. معترضان آنان را هو کردند و تمامی راه‌های مجاور کلیسا را بستند. آنها فریاد می‌زدند آزادی، آزادی. مردم انگیزه اولیه اعتراضشان را از یاد برده و دیگر خواستار سرنگونی نظام بودند. جمعیت در آن روزها شروع به سر دادن شعارهای ضد کمونیستی کردند. در حالی که اعتراضها گسترش یافته بود، پلیس و نیروهای امنیتی در محل حاضر شدند. برخی از معترضان تلاش کردند تا ساختمانی که کمیته منطقه‌ای در آن قرار داشت را به آتش بکشند. نیروهای امنیتی با گاز اشک‌آور و ماشین‌های آبپاش پاسخ دادند، در حالی که پلیس آشوبگران را مورد ضرب و شتم قرار داد و بسیاری از آنها را دستگیر کرد. شورش‌ها و اعتراضات روز بعد 17 دسامبر از سر گرفته شد. آشوبگران به ساختمان کمیته منطقه نفوذ کردند و اسناد حزب، بروشورهای تبلیغاتی، نوشته‌های چاوشسکو و دیگر نمادهای قدرت کمونیستی را از پنجره‌ها به بیرون پرت کردند. ارتش برای کنترل شورش‌ها به آنجا فرستاده شد، زیرا اوضاع برای پلیس بسیار سخت شد. حضور ارتش در خیابان‌ها نشانه شومی بود. به این معنی بود که آنها دستورات خود را از بالاترین سطح زنجیره فرماندهی، احتمالاً از خود چاوشسکو دریافت کرده بودند. ارتش در برقراری نظم ناکام ماند و باعث هرج و مرج از جمله تیراندازی، دعوا و سوختن خودروها گردید. در حالی که تیراندازی‌های وحشیانه صورت می‌گرفت و هلیکوپترها در بالای سر جمعیت در پرواز بودند، تانک‌ها و کامیون‌ها راه‌های ورود به شهر را مسدود کردند و نهایتاً پس از نیمه شب اعتراضات آرام شد. برخی مقامات شهر را بازرسی کردند. بعضی از مناطق مانند عواقب پس از جنگ به نظر می‌رسید، خون و ویرانی. در صبح روز 18 دسامبر بخارست، پایتخت رومانی، توسط سربازان و ماموران امنیتی با لباس شخصی محافظت می‌گردید. چاوشسکو برای سفر به ایران آماده می‌شد و وظیفه سرکوب شورش تیموشوارا را به زیردستان و همسرش واگذار کرد. شهردار دستور داد تا یک گردهمایی حزبی در دانشگاه با هدف محکومیت خرابکاری روزهای گذشته برگزار شود. او همچنین حکومت نظامی اعلام کرد و افراد را از تردد در گروه‌های بزرگتر از 2 نفر منع کرد. گروهی متشکل از 30 مرد جوان با سرپیچی از مقررات منع آمده شد به سمت کلیسای جامع ارتدوکس حرکت کردند و در آنجا ایستادند و پرچم رومانی را که نشان کمونیست رومانیایی را از روی آن برداشته بودند را به اهتزاز درآوردند. بر آنها تیراندازی شد. برخی جان باختند و برخی دیگر به شدت مجروح شدند، در حالی که افرادی توانستند فرار کنند. در 19 دسامبر مقامات محلی حزب از کارگران کارخانه‌های شهر بازدید کردند، اما نتوانستند آنها را وادار به از سرگیری کار کنند. در 20 دسامبر ستون‌های عظیم کارگران وارد شهر شدند. معترضان میدانها را اشغال کردند و شعارهای ضد دولتی سر دادند. روز بعد قطارهای پر شده با کارگران کارخانه‌ها به تیمیشوارا رسیدند. رژیم سعی داشت از آنها برای سرکوب اعتراضات توده‌ای استفاده کند، اما خود آنها سرانجام به تظاهرات پیوستند. پس از بازگشت چاوشسکو از ایران در غروب 20 دسامبر، اوضاع بیش از پیش متشنج شد. او یک سخنرانی تلویزیونی از استودیوی تلویزیونی داخل ساختمان کمیته مرکزی ایراد کرد و در آن با مطرح کردن موضوع مداخله نیروهای خارجی در امور داخلی رومانی و تجاوز خارجی به حاکمیت کشور درباره وقایع تیمیشوارا صحبت کرد. مردم این کشور که هیچ اطلاعاتی از رسانه ملی در مورد رویدادها نمی‌گرفتند، اخبار را از ایستگاه‌های رادیویی غربی مانند صدای آمریکا و رادیوی اروپای آزاد دنبال می‌کردند. در صبح روز 21 دسامبر چاوشسکو در تجمعی متشکل از 100,000 نفر سخنرانی کرد تا قیام تیمیشوارا را محکوم کند. مقامات حزب زحمت زیادی کشیدند تا نشان دهند که چاوشسکو هنوز بسیار محبوب است. چندین اتوبوس از کارگران در معرض تهدید اخراج به میدان کاخ بخارست آورده شدند و پرچم قرمز، بنرها و تصاویر بزرگ چاوشسکو به آنها داده شد. حدود 2 دقیقه بعد از سخنرانی برخی از جمعیت شروع به تمسخر، فحاشی، سوت و فریاد و توهین به او کردند. واکنشی که در بیشتر دوران حکومت او غیر قابل تصور بود. کارگران یک نیروگاه در بخارست شروع به سر دادن شعار کردند که خیلی زود توسط دیگران در میان جمعیت همراهی شد.
در پاسخ چاوشسکو دست راست خود را به امید ساکت کردن جمعیت بالا برد. بیان مبهوت او یکی از لحظات تعیین کننده پایان کمونیسم در اروپای شرقی بود. او سپس با پیشنهاد افزایش حقوق کارگران و کمک هزینه دانشجویان سعی کرد جمعیت را آرام کند. با این حال انقلابی درست در مقابل چشمانش در حال شکل گیری بود. هنگامی که چاوشسکو از بالکن ساختمان کمیته مرکزی برای جمعیت سخنرانی می‌کرد، صدای حرکت ناگهانی مردم از اطراف تجمع و انفجار به گوش رسید. ابتدا مردم از ترس متورق شدند، سپس شنیدند که پلیس به مردم حاضر شلیک کرده است. این امر مردم را متقاعد کرد تا به معترضان بپیوندند. این تجمع به یک تظاهرات اعتراضی تبدیل گردید. تمام سخنرانی در سراسر کشور به صورت زنده پخش می‌شد. سانسور کنندگان سعی کردند ویدیوی زنده را قطع کنند، اما بخش‌هایی از شورش‌ها قبلا پخش شده بود و بیشتر مردم رومانی متوجه شدند که چیزی غیرعادی در حال انجام است. چاوشسکو و همسرش و سایر مقامات وحشت کردند و محافظان او را به داخل ساختمان بازگرداندند. فریادها و سوتها به زودی به شورش تبدیل گشت و جمعیت به خیابان ریخته پایتخت را مانند تیم شورا در آشوب قرار دادند. جمعیت به طور خودجوش شروع به فریاد زدن شعارهای ضد چاوشسکو کردند. در یک صحنه قابل توجه مرد جوانی پرچم سه‌رنگی را تکان داد که نشان کمونیست از مرکز آن پاره شده بود. بسیاری دیگر شروع به تقلید از این معترض جوان کردند و اهتزاز و نمایش پرچم رومانی با بریده شدن نشان کمونیست به سرعت فراگیر شد. تلفات زیادی از جمله مرگ ناشی از تیراندازی به قربانیان، ضربات باتون و چاقو و له شدن توسط خودروهای زرهی وجود داشت. همچنین چند روزنامه‌نگار در اثر اصابت گلوله جان خود را از دست دادند. آتش نشانان با ماشین‌های آبپاش قوی به تظاهر کنندگان حمله کردند و پلیس به ضرب و شتم و دستگیری مردم ادامه داد. معترضان موفق شدند سدی قابل دفاع در مقابل یک رستوران بسازند که تا نیمه‌های شب پابرجا بود، اما سرانجام توسط نیروهای دولتی تخریب شد. تیراندازی شدید تا ساعت 3 بامداد ادامه داشت و بعد از آن بقیه مردم از خیابان‌ها گریختند. در ساعات اولیه 22 دسامبر چاوشسکو اشتباه دوم خود را مرتکب شد. آنها به جای فرار از شهر در تاریکی شب تصمیم گرفتند تا صبح صبر کرده تا آنجا را ترک کنند. چاوشسکو فکر می‌کرد که تلاش‌های او برای سرکوب اعتراضات به نتیجه رسیده است، زیرا ظاهراً او جلسه دیگری را برای صبح روز بعد تنظیم کرده بود. با این حال قبل از ساعت 7 همسرش النا این خبر را دریافت کرد که ستون‌های بزرگی از کارگران به سمت مرکز شهر بخارست می‌روند تا به تظاهرات بپیوندند. موانع پلیس که قرار بود دسترسی به میدان دانشگاه و میدان کاخ را مسدود کنند بیفایده بودند. در ساعت 9:30 میدان دانشگاه ممنوع از معترضان بود. تا ساعت 10 در حالی که پخش رادیویی حکومت نظامی و ممنوعیت گروه‌های بزرگتر از 5 نفر را اعلام می‌کرد، صدها هزار نفر برای اولین بار به طور خودجوش در مرکز بخارست تجمع کردند. چاوشسکو تلاش کرد از بالکن ساختمان کمیته مرکزی حزب برای جمعیت سخنرانی کند، اما تلاش او با موجی از عدم تایید و خشم مواجه شد. هلیکوپترها مانیفست‌هایی را پخش کردند که به مردم دستور می‌داد قربانی آخرین تلاش‌های انحرافی نشوند، بلکه در عوض به خانه بروند و از جشن کریسمس لذت ببرند. این دستور خشم مردمی را که اعلامیه‌ها را می‌خواندند بیشتر برانگیخت. بسیاری از مردم در آن زمان حتی در تهیه مواد غذایی اساسی مشکل داشتند. صبح روز 22 دسامبر واسیل میلیا وزیر دفاع چاوشسکو در شرایط مشکوکی درگذشت. رایج‌ترین عقیده در آن زمان این بود که میلیا در پیروی از دستورات چاوشسکو برای شلیک به تظاهر کنندگان تردید داشت، به همین دلیل به قتل رسیده است. چاوشسکو ویکتور استانکولسکو را به عنوان وزیر دفاع منصوب کرد، در حالی که او بدون اطلاع چاوشسکو به سربازان دستور داد تا به خانه‌هایشان بازگردند و همچنین او را متقاعد کرد که با هلیکوپتر آنجا را ترک کند. در همان لحظه معترضان خشمگین شروع به هجوم به مقر حزب کمونیست کردند، اما استانکولسکو و سربازان تحت فرمان او مقاومتی نکردند. چاوشسکو و همسرش به آسانسوری که به سمت پشت بام میرفت فرار کردند. گروهی از معترضان موفق شدند به زور وارد ساختمان شوند. برق آسانسور درست قبل از رسیدن به طبقه آخر قطع شد و محافظان چاوشسکو آن را به زور باز کردند و هر دو را به پشت بام بردند. در ساعت 11:20 خلبان شخصی چاوشسکو دستوراتی دریافت کرد تا برای تحویل رئیس جمهور به میدان کاخ برود. هنگامی که او بر فراز میدان کاخ پرواز می‌کرد، متوجه شد که فرود در آنجا غیر ممکن است. بنابراین روی تراس ساختمان فرود آمد. خلبان هلیکوپتر میگوید کمک خلبان نزد من آمد و گفت که تظاهر کنندگانی به تراس میآیند. سپس چاوشسکو بیرون آمد. هر دو عملاً توسط محافظان خود حمل می‌شدند. آنها به نظر می رسید که در حال غش کردن هستند. مانیا مانسکو یکی از معاونان رئیس جمهور و امیل بوبو پشت سر آنها می دویدند.
مانسکو، بوبو، نیاگو و یکی دیگر از افسران امنیتی به سمت 4 صندلی در عقب رفتند. همانطور که چاوشسکو را به داخل کشاندم، من تظاهر کنندگان را دیدم که در آن سوی تراس می‌دویدند. فضای کافی وجود نداشت. من و النا بین صندلی‌ها و در فشرده شدیم. فقط قرار بود 4 مسافر را حمل کنیم، اما 6 مسافر داشتیم. آنها به سمت اسناگوف حرکت کردند. در آنجا خلبان به چاوشسکو میگوید که باید به زودی برود، اما او فقط میتواند 4 نفر را ببرد، نه 6 نفر. مانسکو و بوبو در آنجا ماندند. چاوشسکو به خلبان دستور میدهد که به سمت تیتو برود، اما خلبان میگوید که در نزدیکی تیتو مجوز پرواز را دریافت نکرده و مجبور است فرود بیاید تا توسط ارتش شلیک نشود. آنها در مزرعه‌ای در کنار جاده قدیمی فرود میآیند. خلبان به 4 مسافرش میگوید که دیگر کاری نمیتواند انجام دهد. ماموران امنیتی به کنار جاده دویدند و شروع به پرچم زدن خودروهای عبوری کردند که 2 خودرو متوقف شدند. یک شخص حاضر آنها را متقاعد کرد که میتوانند در یک مؤسسه فنی کشاورزی در حاشیه شهر پنهان شوند. هنگامی که آنها به آنجا رسیدند، مدیر آنجا چاوشسکوها را به داخل اتاق راهنمایی کرد و سپس در آنجا را قفل نمود. آنها بعد از ظهر توسط پلیس محلی دستگیر شده و به محوطه نظامی منتقل شدند و برای چند روز تا زمان محاکمه آنها در اسارت بودند. دادگاه آنها در 25 دسامبر برای نسل‌کشی و دیگر جنایات برگزار شده و حدود 2 ساعت به طول انجامید. حکم اعدام برای این زوج صادر شد. اگرچه چاوشسکوها حق تجدید نظر داشتند، اعدام آنها بلافاصله در خارج از سالن دادگاه توسط 3 سرباز انجام شد. در حالی که فعالیت‌های تروریستی تا 27 دسامبر ادامه یافت، تعداد کل کشته شدگان در انقلاب رومانی 1104 نفر بود. از این تعداد مرگ 942 نفر در جریان درگیری‌های پس از تصرف قدرت توسط دولت جدید رخ داد. تعداد مجروحان 3352 نفر اعلام شد. مقامات دولت جدید در ژانویه 1990 ادعا کردند که حدود 7000 نفر طی 4 روز درگیری‌های خیابانی در دسامبر کشته شدند. کتابخانه مرکزی دانشگاه به دلایل نامشخصی سوخت و بیش از 500,000 کتاب به همراه حدود 3700 نسخه خطی از بین رفت. دولت جدید یعنی جبهه نجات ملی به رهبری یون ایلسکو به سرعت قدرت را در دست گرفت و در ماه می سال بعد با قاطعیت پیروز انتخابات شد و یک سری اصلاحات اقتصادی و دموکراتیک را اجرا کرد. رومانی به ترتیب در سالهای 2004 و 2007 به عضویت ناتو و اتحادیه اروپا درآمد.